شبی در کنج میخانه گرفتم تیغ در دستم، بگفتم خالقا یارب، بگفتم خالقا یارب، تو فکر کردی که من مستم؟ کجایی تو؟ چه هستی تو؟ چه میخواهی تو از قلبم؟ تو فرعون را خدا کردی، تو شیرین را ز فرهادش جدا کردی، سپردی تیغ بر ظالم، تو بر مظلومان جفا کردی. مرا از عشق دیرینم سوا کردی، سپس گویی نشو کافر. خدایا گر عزیزت را اگر کسی دیگر به مستی در بغل گیرد، تو آیا همچنان از صبر ایوبت در آن قرآن جاویدت سخن آری؟ تو بی پرده کفر خواهی نخواهی گفت. عجب دنیای بیرحمی عطا کردی، خدایا بی پرده میگویم خطا کردی، خطا کردی، خطا کردی. ندای آسمانی گوش این دل را نوازش کرد که ای اولاد آدم تو حواست نیست، تو نشنیدی، نفهمیدی، نمیدانی صلاح خویش، که آن دلبر که جانت بود جهانت بود، نه عشقی از تو در دل داشت و نه مهری، رهایش کن. تو گویی من خطا کردم، ولیکن من خطایت را ندیدم، رحمتم را بر تو عطا کردم.